لاوا کیک یک کیک فوق‌العاده جذاب و خوشمزه که درست کردنش خیلی راحته. در عرض 20 دقیقه هم درست میشه هم آماده سرو میشه. حتما آخر ویدیو رو نگاه کنید. چند تا نکته خیلی مهم بهتون گفتم که چیکار کنید لاوا کیکتون به قالب نچسبه. خیلی خوشمزه است. این واسه وقتاییه که حوست شیرینی میکنید و در لحظه شیرینی میخواد. سلام، من مهسا محمدزاده هستم. به کانال مهسا سویت کیک خیلی خوش اومدین. اول شکلاتمون رو می‌ریزیم، بعدم کره رو بهش اضافه میکنیم، بعد دیگه میذاریم روی بخار آب تا اینکه بنباری بشه. خب 2 تا تخم مرغ لازم داریم، یکیشو کامل میریزیم، یکیشو فقط زردشو. از تخم مرغ سایز متوسط تا بزرگ میتونید انتخاب کنید. سایز تخم مرغتون خیلی کوچیک نباشه و اینکه حتما به دمای محیط هم رسیده باشن. بعد شکر به اضافه نمک رو به ترکیبمون اضافه میکنیم، با همدیگه حدود 7-8 دقیقه هم میزنیم تا اینکه یک ترکیب کرم رنگ و کشداری به دست بیاد. بعد شکلات و کره رو که بنماری کردیم و با هم ترکیبشون کردیم و به مواد تخم مرغیمون اضافه میکنیم. بعد از این باید آرد رو روی ترکیبمون علک کنیم. از الان به بعد دیگه از همزن نیاز نیست استفاده کنید، باید با لیسک یا با ویسک هم بزنید و ترکیبشون کنید. به این صورت آروم هم میزنیم، به خاطر اینکه شکلاتمون سنگین هستش ته‌نشین میشه، از زیر باید بیارین رو و دیگه نباید خیلی تند هم بزنید نه خیلی آروم. این کیک خیلی قلق نداره، فقط تنها قلقش جدا کردنش از قالبه که اونو در آخر ویدیو بهتون آموزش دادم. اگر کوچکترین نکته از آموزش‌های من یاد گرفتین با لایک و کامنت و سابسکرایب و معرفی به دوستاتون از من حمایت کنید. برای اینکه کیکتون راحت از قالب خارج بشه یه روشش این هستش که خب همه این کار رو انجام میدن، کف ظرفشون رو چرب میکنن با کره و بعد آرد میپاشن روش، آرد اضافه هم خارج میکنن و بعد کیکشون از قالب خارج میشه. اما بازم خیلی وقتا به خاطر اینکه این کیک شلی هستش وسطش کامل خودش رو نمیگیره، بازم خیلی سخت میتونن از قالب خارج کنن بچه ها. واسه همین من یه روش دیگه بهتون گفتم که حالا در آخر ویدیو آموزشش رو میذارم براتون. به نظر من اگر اون کار رو انجام بدین دیگه به هیچ وجه کیکتون به ته قالب نمیچسبه. خب این موادی که من درست کردم برای این 3 تا قالب کافی هستش، یا اینکه داخل این 3 تا قالب میتونین بریزین یا اینکه کلا بریزین داخل یه قالب. و تایم پختش بستگی به مقدار موادی که داخل قالب میریزین داره، بین 7-8 دقیقه الی 15 دقیقه زمان لازم داره. خب من یه مرتبه دیگه هم درست کردم که کل مواد رو داخل یک قالب ریختم. این کیک به خاطر اینکه پف چندانی نمیکنه واسه همین میتونید تا 2/3 قالبتون رو پر کنید. مورد بعدی این که چطوری متوجه بشین که کیکتون رو باید از فر خارج کنید. یکی این که ظرف رو تکون بدین، اگه اطراف قالب خودش رو گرفته بود و وسط کیک شل بود یعنی که الان دیگه میتونید کیکتون رو از فر خارج کنید. مورد بعدی این که یک کوچولو کیکتون باید پف کرده باشه. اگر پف نکرده باشه یعنی هنوز نیاز به پخت بیشتر داره. خب کیکمون پخته شد، الان یه 2 دقیقه گذشته. بعد دیگه با یه چاقو خیلی نازک از دور تا دورش جدا کنیم. خب بشقاب یا پیش دستی که میخواین اینجوری بذارید روش و چون دوغه یه چیزی باید زیرش بذارید و برش کنید. به این کیک خیلی مهلت ندین که سرد بشه، همینطوری که تقریبا داغ هستش بعد از قالب خارجش کنید. به خاطر اینکه مقدار شکلاتش زیاد هست، اگر بخواین وسطش کاملا شل باشه و شکلاتی طور باشه و شکلاتش بیرون بریزه دیگه تقریبا باید داغ سروش کنید. در آخر واسهتون برشش هم میزنم که وسطش هم ببینید که چقدر جذاب و خوشمزه است. خب برای اینکه بخواید کیکتون راحت از قالب خارج بشه
این روش دوم هستش که میتونید امتحان کنید که من این روش رو خیلی بیشتر بهتون پیشنهاد میکنم. با یک روغن جدا کننده به این صورت کف قالبتون رو پر کنید، بعد کاغذ روغنی بندازید. سعی کنید کف قالبتون رو زیادم روغن بزنید که اینطوری روغنی باشه که راحت وقتی برمیگردونیم راحت جدا بشه. اگرم روغن جدا کننده نداشتین میتونید کف قالب رو روغن مایع بزنید، کاغذ روغنی بندازید، دیگه به اطرافش نیاز نیست بزنید، همون کره رو به اطراف قالب بزنید کافیه. بعد دیگه مواد رو که بریزید داخلش خیلی راحت برمیگردونید که حالا دیدین قبل ویدیو دیگه راحت جدا میشه. خب برای اینکه سایز قالبا رو هم بدونید، این قالب 8 سانت هستش، این قالب تقریبا 11.5 که کل مواد رو که داخل این ریختم تا اینجا دیدین پر شد. از اینم که 3 تا تونستم درست کنم. اگرم از این روش نخواستین استفاده کنید میتونید داخل خود ظرف سروش کنید، ولی خیلی خوشگل‌تر و شیک‌تره که بتونی برش گردونی و دورش رو حالا یا تزیین کنی یا اینکه وقتی اینطوری قاشقو میزنی شکلات ها ازش بریزه بیرون. خب امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه. حتما درستش کنید به خاطر اینکه واقعا طعم بی‌نظیری داره و فوق‌العاده است، خیلی خوشمزه است. فعلا تا آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.